تو مدرسه به ما میگفتن که مجموعه اعداد حقیقی بزرگترین مجموعه‌ایه که همه عددا رو شامل میشه. حداقل در دوره‌ای که من میرفتم مدرسه اینجوری بود. ولی غافل از این که یه سری اعداد به اسم اعداد موهومی هم وجود دارن که اصلاً توی مجموعه اعداد حقیقی جا نمیشن. سلام، من صبام و اینجا قراره بیشتر با این اعداد آشنا بشیم. بیاین اول با این اسم موهومی شروع کنیم. اسمی که باعث میشه ناخودآگاه همه چی گیج کننده بشه، در حالی که این اعداد به همون اندازه‌ای که اعداد دیگه واقعی هستن. بذارین واضح‌تر حرفمو بزنم. شما نمیتونید به چیزی توی دنیای واقعی اشاره کنید و بگید این عدد 7 یا این 1 2. شما میتونید مثلا بگید که این 7 تا بچه گربه است یا نمادهایی که 2 رو نشون میدن و اشاره کنید و بگین این 2. میخوام اینو بگم که مفاهیم اعداد به خودی خود چیزای فیزیکی ملموسی نیستن. حالا این به معنای اینه که اونا واقعی نیستن؟ خب نه لزوماً. این بستگی به مکتب فکری که بهش اعتقاد دارید داره. مکتب‌های فکری کاملی درباره فلسفه ریاضی هستن. یک سری از افراد که بهشون میگیم غیر افلاطونی ها که حالا دسته‌های مختلفی هم دارن، فکر میکنن که اعداد صرفاً ساخته ذهنی یا قراردادهایی هستن که آدما برای توصیف و درک جهان به کار میبرن. در حالی که افلاطونی ها فکر میکنن اعداد مستقل از ذهن انسان ها وجود دارن و کشف شدن، پس اختراع نیستن. حالا الان به این مکتب‌های فلسفی کاری نداریم. بعداً توی یه ویدیو جداگونه در موردشون مفصل حرف میزنم. ولی به این توجه کنید که هیچ کدوم از این دیدگاه‌ها لزوماً درست یا غلط نیستن، بلکه نشون میدن راه‌های مختلفی برای فکر کردن به این که اعداد چی هستن وجود داره. حالا خیلی ها وقتی اسم اعداد موهومی رو میشنون شاید به نظرشون برسه این اعداد متفاوت از اعداد دیگه‌اند یا کمتر از اعداد دیگه واقعی‌اند، در حالی که اینطور نیست. برای نشون دادن این موضوع بیاین از چیزهای ساده تری مثل اعداد منفی شروع کنیم. ما الان خیلی با مفهومشون آشنا هستیم، اما تصور کنید وقتی برای اولین بار معرفی شدن چه واکنشی وجود داشت. مثلا عدد منفی 50 به صورت فیزیکی چه چیزی رو نشون میده؟ چطوری میشه کمتر از هیچ یا صفر داشت؟ این علامت منفی کوچیک برای مردم قرن 18 میلادی یک تغییر بزرگ ذهنی بود که سالها هم طول کشید تا جا بیفته. تا جایی که یک بار یه ریاضیدان انگلیسی قرن 18 به اسم فرانسیس مزرز گفت که برخی از مفاهیم جدید باعث شدن که نظریه معادلات پیچیده، غیر شفاف یا گمراه کننده بشه. یعنی میخوام بگم اعداد منفی که ما الان اینقدر راحت پذیرفتیمشون به همین راحتی پذیرفته نشدن. حالا شاید مزرز بیراه هم نمیگه ها. اصلا واجب مفاهیم جدید رو به وجود بیاریم و خودمون رو تو درد سر بندازیم. اینجاست که باید بریم دنبال این که واقعا لازم این اعداد معرفی بشن یا نه. اگه یه پاسخ کوتاه از من میخواین اینه که این اعداد بسیار مفیدن. ولی چرا؟ علامت منفی میتونه به راحتی چیزهایی مثل بدهی یا جهت رو نشون بده. به جای این که بگید مثلا من $50 بدهکارم، حساب بانکی شما مینویسه منفی $50 و مشخص هم هست که منظورش چیه. یعنی یه جورایی با تعریف این اعداد زبان ریاضی رو کامل میکنیم. هرچند که الان انقدر از این اعداد منفی استفاده میکنیم که به فکرمون هم نمیرسه که اونا رو زیر سوال ببریم. همین داستان برای اعداد گنگ هم بود. وقتی یونانیان باستان متوجه شدند که وتر یک مثلث قائم الزاویه با اضلاع قائم به طول 1 رو نمیشه به صورت نسبت 2 تا عدد نوشت، یعنی 2 تا عدد مشخص نوشت، اونقدر ناراحت شدن که کاشف این موضوع رو در دریای مدیترانه غرق کردن. اما همونطور که توی دنیای امروز میبینیم جذرها یا ریشه های مربع یا ریشه دوم فرقی نمیکنه، هر کدومو بگید درسته. چیزهای بسیار مفیدی هن. و هر کی که طرفدار فیثاغورسه این حرف منو تایید میکنه. و اینطوری هم میشه به این موضوع نگاه کرد که دنیای امروز بسیار محدود میشد اگر اونا رو نداشتیم. و این دقیقاً همون چیزیه که در مورد اعداد موهومی هم صدق میکنه. اونا معرفی شدن تا به سوالاتی پاسخ بدن که بدون اونا غیر ممکن بود.
و یکی از مهمترین این سوالها این بود: جذر یا ریشه دوم یک عدد منفی چیه؟ این ایده ممکنه عجیب به نظر برسه و این سوال پیش بیاد که میخوای از یک چیزی که از هیچ کمتره جذر بگیری. اما چرا وقتی در جاهای دیگه روی اعداد منفی عملیات انجام میدیم این سوالو نمیپرسیم؟ مثلا وقتی که بدهی یک فرد به شما 2 برابر میشه، شما یه عدد منفی رو ضرب در 2 میکنید تا مقدار جدید بدهیتون رو به دست بیارین. پس میتونیم اینطوری بهش نگاه کنیم که خیلی دور از تصور نیست که نیاز داشته باشیم ریشه مربع چیزی کمتر از هیچ یا صفر رو بگیریم. و مثل همه اعداد دیگه ریاضیدانا راهی برای انجام این کار پیدا کردن. خب بیاین بهتون بگم که این اعداد موهومی یا آی اصلاً چی هستن؟ اول با این شروع میکنیم که مربع کردن چیزی به چه معناست؟ این معادله رو در نظر بگیرید. x به توان 2 برابر 25. حالا طرف چپ این معادله میتونه به 3 جزء تقسیم بشه. x ضرب در x ضرب در 1. صبر کنین. علت داره که این عدد 1 رو اضافه کردم. خب حالا بیاین x ضرب در x ضرب در 1 برابر 25 رو توصیف کنیم. ساده ترین روش برای نگاه کردن به این معادله اینه که چه عددی رو میتونیم 2 بار در 1 ضرب کنیم تا اونو به 25 تبدیل کنیم. اگر هر رشته تحصیلی بودید و فقط یه ریاضیات ابتدایی و بلدین، میدونیم که این معادله 2 تا جواب داره. یکی 5 و یکی منفی 5. 5 ضرب در 1 مساوی 5 و 5 ضرب در 5 شما رو به 25 میرسونه. منفی 5 ضرب در 1 شما رو به منفی 5 و سپس ضرب در منفی 5 دوباره شما رو به 25 میرسونه. این کاملا یه چیز سرراست و مشخصه. اما حالا شما این سوال رو چطوری میبینید؟ چه عددی وقتی 2 بار در 1 ضرب بشه برابر منفی 1 میشه؟ خب مسلما عدد 1 نیست، چون دوباره به 1 میرسیم. عدد منفی 1 هم نیست، چون منفی در منفی مثبت میشه و به 1 میرسیم. اینجا جاییه که یه ایده خلاقانه وارد میشه. کی گفته حتما ما باید به محور اعداد پایبند باشیم؟ ببین، تا قبل از معرفی اعداد موهومی یا آی ما فقط با اعداد حقیقی سر و کار داشتیم و همه اونا رو میتونستیم روی یک خط افقی اعداد قرار بدیم و اگر میگفتیم یک عدد رو در منفی 1 ضرب کن فقط روی همون خط جابجا میشدیم. مثلا 5 ضرب در منفی 1 میشه منفی 5. حالا این ایده خلاقانه چی میگه؟ چرا فقط باید به انعکاس یا بازتاب روی محور اعداد اکتفا کنیم؟ چی میشه اگر این کار رو به صورت چرخشی انجام بدیم و وارد دنیای ناشناخته بالا و پایین محور اعداد بشیم؟ ایده اصلی اینه که ما یه عدد رو به عنوان آی معرفی کنیم که وقتی در 1 ضربش کنیم یک چرخش 90 درجه به ما بده. اون وقت اگر محور اعداد حقیقی رو یک محور افقی و محور اعداد موهومی رو یک محور عمودی در نظر بگیریم، یک عدد مثل آی به معنای چرخش 90 درجه خلاف جهت عقربه‌های ساعته. پس برگردیم به همون معادله‌ای که داشتیم. پس اینجا اگر 1 رو در آی ضرب کنیم یعنی 90 درجه پاد ساعتگرد میچرخیم و به نقطه آی بالای محور میرسیم. حالا اگر آی رو دوباره در آی ضرب کنیم یعنی یک 90 درجه دیگه خلاف جهت عقربه‌های ساعت میچرخیم و اینجا به منفی 1 میرسیم. پس اینجا چی داریم؟ 1 ضرب در آی ضرب در آی مساوی آی به توان 2 برابر منفی 1. در واقع این اعداد موهومی در یک صفحه 2 بعدی قرار میگیرن که به این صفحه میگیم صفحه مختلط. پس بله میتونیم بهشون بگیم اعداد 2 بعدی، چون اونا از 2 محور حقیقی و موهومی تشکیل شدن و میتونیم با چرخش از یکی به دیگری منتقل بشیم. حالا سوال اصلی اینجاست که این اعداد موهومی به چه دردی میخورن؟ برای درک این موضوع ابتدا اونا رو با اعداد منفی مقایسه میکنیم. اعداد منفی برای توصیف سیستم‌های تناوبی خیلی مفیدن. یک مثال ساده ازش کلید چراغ برقه که اگر خاموش باشه و یک بار تغییر حالت بدیم روشن میشه و اگر دوباره تغییر حالت بدیم خاموش میشه و این روند تکرار میشه. روشن خاموش روشن خاموش.
این نشون میده که ضرب در -1 مثل یک سویچ عمل میکنه که وضعیت رو بین دو مقدار جابجا میکنه. حالا بریم سراغ این که اعداد موهومی چه فایده‌ای دارن. اینجا به جای ضرب در -1 ضرب در عدد موهومی آی رو در نظر میگیریم و به یه الگوی جدید مثل این میرسیم. 1 آی -1 منفی آی 1 آی -1 منفی آی. میبینید اینجا دیگه فقط بین دو مقدار جابجا نمیشیم، بلکه یه الگوی چرخشی داریم و این الگو دقیقاً همون چیزیه که در حرکت‌های دایره‌ای و موجی دیده میشه. حالا چرا این موضوع مهمه؟ اعداد موهومی در بسیاری از پدیده‌های واقعی استفاده میشن، مخصوصاً در سیستم‌هایی که شامل چرخش یا موج هستن. مثل فیزیک کوانتومی، چرخش ذرات و امواج الکترومغناطیسی. مثل الکترونیک و مدارهای AC، جریان‌های متناوب. مثل مکانیک موجی، حرکت‌های تناوبی، مثل ارتعاشات و صوت. به طور خلاصه اعداد منفی برای سیستم‌هایی که بین دو تا حالت جابجا میشن مناسبن، ولی اعداد موهومی برای سیستم‌هایی که در یک مسیر دایره‌ای یا موجی حرکت میکنن بسیار مفیدن. حالا اگر در مورد اعداد موهومی شنیده باشین، احتمالاً اسم اعداد مختلط هم به گوشتون خورده. اعداد مختلط صرفاً اعدادی هستند که دارای دو بخش حقیقی و موهومی هستند. پس اعداد مختلط به این دلیل که پیچیده هستن اسمشون مختلط نیست. این مختلط بودن به معنای اینه که ترکیبی از اعداد حقیقی و موهومی هستند. و این نشون میده که اعداد لازم نیست که کاملاً حقیقی یا کاملاً موهومی باشن. میتونن ترکیبی از هر دوتاشون باشن و اسم این اعداد مختلطه. شاید براتون هم جالب باشه که بدونین ریاضیدانا اول اصلاً اعداد موهومی رو قبول نداشتن، ولی وقتی تو حل بعضی از معادلاتی مثل x به توان 2 به اضافه 1 برابر 0 بهش برخورد کردن، مجبور شدن این مفهوم جدید رو وارد ریاضیات کنن. و کم کم وقتی کاربردهای این عدد تو فیزیک و مهندسی مشخص شد، دیگه غیر قابل انکار بودن. این ویدیو صرفاً یه آشنایی اولیه با اعداد موهومی و مختلط بود. اینکه الان یه دید کلی نسبت بهشون پیدا کردی به این معنا نیستش که دیگه کاملاً بهشون مسلطی و میتونی همه معادلات مربوط به اونا رو حل کنی. برای این کار مسلماً باید مطالعه بیشتری داشته باشی. مثلا بررسی دقیق‌تر آنالیز مختلط، آشنایی با معادلات دیفرانسیل مختلط یا حتی کاربردهای اعداد مختلط در فیزیک کوانتومی و مهندسی برق. ولی یه چیزی رو حتما بدونین که هرچی بیشتر جلو میرین بیشتر میفهمین که چقدر چیزایی هستش که هنوز نمیدونین و این ناامید کننده نیست، بلکه دقیقاً جذابیت ریاضیات به همینه. منتظر نظراتتون توی کامنت ها هستم، خیلی برام مهمه. ممنون از پیشنهادایی که برای ویدیوها میدین. در ضمن اگر ویدیو رو دوست داشتین یادتون نره که لایکش کنید و برای دوستاتون به اشتراک بذارید.